ممنونم که منو همراهی میکنین. بریم با هم دیگه نحوه نصب مانیتور روی پژو داشبورد قدیم رو آموزش بدم. با من همراه باشین. اول از همه این قابای بغل رو باز میکنین، همین سمت و هم ماره اون سمت. در ادامه هم این قاب زیر فرمون رو باز میکنین، پیچاش این زیره، چند تا پیچ داره، اینا رو باز میکنین تا قاب زیر فرمون باز بشه. خب بعد از اینکه قاب زیر فرمون رو باز کردیم میریم سراغ سردنده. این سردنده و فرم باید باز بشه، چند تا پیچ این زیر داره تا به مراحل بالاتر برسیم. تو قسمت بالا دو تا نکته طلایی وجود داره. یکی این پیچه که باید باز کنیم، یه دونه هم این کلیدو در میارین، یه پیچ اون ته هستش، اینو باید باز کنین تا بتونین قابو در بیارین. بعد از اینکه این قاب و فرم رو باز کردین میرسیم به سیمای دریچه کولر و بخاری. ببین یه سوکت سبز رنگ اینجا داره، یه سوکت سفید رنگ هم اون زیر داره. اینا رو باز میکنین. برای جدا کردن این سیما هم دو تا خار داره، این یکی هم از زیره. اینا رو که فشار بدین اون سیما خلاص میشن. ببین این خارش در اومد. فقط مراقب باشین نشکنه یا گم نکنین که دوباره باید استفادهشون کنین. داشته باشین تا اینجا تا ادامه کارو بریم. وقتی این سیمای دریچه بخاری رو جدا کردین، برای اینکه از اون سرم جداشون کنین نیاز دارین تا داشبورد رو باز کنین. بچه‌ها برای باز کردن داشبورد دو تا خار این زیر هستش، نگاه کنین. یکی اینجا، من چون تنها هستم هم خودم فیلم میگیرم هم کار میکنم ممکنه زیاد فیلم خوب نیفت. ببینین یه پین اینجا داره، یه پین هم این سمت داره اینجا. اینا رو باز میکنین داشبورد آزاد میشه. بعد از اینکه در داشبورد رو باز کردین ببینین یه خار اینجا داره، یه خار اینجا. در داشبورد رو که باز کردین میرسین جای سختش. بچه‌ها این سیم فنرها رو باید از اینجا آزاد کنین. بعد اینکه اینجا خیلی دستگیره، این یه تیکه ورق رو باید برش بدین. این یه تیکه رو برش بدین تا اینجا راحت بتونین کار کنین. بعد از اینکه این پلاستیکه رو بریدین یه خار این پشت هستش بچه‌ها، این خار رو باید بازش کنین تا این سیم آزاد بشه. و اما برای باز کردن سیم بخاری سمت راننده بچه اول این سوکت ها رو باید همه رو باز کنین. این دو تا پیچ داره، رله رو در بیارین از اینجا تا دسترسیتون به این سیم فنر راحت تر بشه. سیم فنر اون ته بچه ها نگاه کنین، اون پلاستیک سفیده، یه مقدار این سمت سخت‌تر هستش. حالا بریم بازش کنیم دوباره ادامه داستان. بعد از اینکه این رله رو باز کردین، سوکت‌ها رو جدا کردین، اینجا یه مقدار دستتون آزادتر میشه. میرسین به این سیمو، به اون سیمو این خاری که باید بازش کنین. یه مقدار مشکل هستش ولی یکی دو بار که انجام بدین دستتون میاد. خب بعد از اینکه این سیما رو باز کردیم بچه‌ها، سیمی که این سمت شاگرد هستش بلند هستش، میتونیم بندازیم برای سمت راننده و یه سیم بلند تهیه کنین از لوازم یدکی. این خیلی بلندتره، اینو بندازین سمت شاگرد. بعد دوباره موقع نصب همون جوری که باز کردیم باید این خارا رو جا بندازیم و اون قلابا رو. بریم ادامه کار. اینم از اتمام کار نصب مانیتور برای پژو داشبورد قدیم. دوربین دنده عقب، این هم از دوربین دنده عقب.